ایسا داداش چطوری؟ اشلی نزدیک نیا. هی آروم باش. نه از اینجا برو. آروم باش، همه چی رو به راه میشه. اسم من لیونه، از طرف پدرت اومدم که نجاتت بدم. چی؟ پدرم؟ درسته، اومدم تا تو رو نجات بدم. حالا باید بریم. لیون صحبت میکنه. مأموریت با موفقیت انجام شد. کارت خوب بود لیون. همین حالا یه بالگرد میفرستم دنبالت. محل قرارمون کجاست؟ یه رد دیگه هست که با استفاده از اون میتونی از روستا خارج شی. بالگرد همون اطراف سوارت میکنه. دریافت شد. من اون دختر رو میگیرم. تو کی هستی؟ اگه دوست داری بدونی بهت میگم. من آسمن سادلر هستم، رئیس این انجمن. چی میخوای؟ میخوام قدرت بی‌نظیرمون رو در تمام جهان گسترش بدم. شماها دیگه نمیتونید هر کاری که دوست دارید انجام بدید. برای همین ما دختر رئیس جمهور رو دزدیدیم تا بهش قدرت جدیدی بدیم و بعد برش گردیم. نه لیون، فکر میکنم اونا یه چیزی رو به هم تزریق کردن. باهاش چیکار کردین؟ یک هدیه کوچک وارد بدنش کردیم. زمانی که نزد پدرش برگرده چه منظره جالبی برپا میشه. اما قبل از اون من از رئیس جمهور درخواست پول میکنم. باور کنی یا نه، نگهداری این کلیسا پول زیادی نیاز داره. این پول تو رو به جایی نمیرسونه سادلر. یادم رفت بهت بگم، ما اون ماده رو وارد بدن تو هم کردیم وقتی بیهوش بودم. امیدوارم از این اتحاد کوچک اما مخصوص لذت ببرید. زمانی که اون تخم ها شکافته بشن، شما ناخودآگاه حیوانات دست آموز من میشید. فکر نمی کنید این یک تحول فوق‌العاده است؟ اگه نظر منو بخوای بیشتر شبیه یه تهاجمه. حالت خوبه؟ لیون، چه بلایی سرمون میاد؟ نگران نباش، از این جهنم فرار میکنیم و خلاص میشیم. صبر کن. دنبالم بیا.
معتادانی میگیرن. خوش اومدی غریبه. چیزای عجیب چه میخری؟ چه میخری؟ متشکرم. بازم ببینمت غریبه. I killed them because I am the god of war! بازش کردم لیون. خوش اومدی غریبه. چیزای خوبی برای فروش دارم غریب. بازم لیون، اخبار بدی برات دارم. ترجیح میدم نشنوم. اما به هر حال باید بگم ارتباط ما با بالگرد قطع شده. یه نفر اونو هدف قرار داده اما نمیدونیم کیه. واقعا که داریم یه بالگرد دیگه برات آماده میکنیم. تو این فاصله خودتو به محل قرار برسون. دریافت شد. حالا باید چیکار کنیم؟ فکر کنم از همه طرف محاصره شدیم. عجله کن، باید بریم تو خونه. لیان، دنیای کوچیکیه نه؟ خوبه. میبینم که دختر رئیس جمهور خیلی هم ورزیده است. داری تنه میزنی؟ اونقدرم که فکر میکنی آدم بی دست و پایی نیستم. تو کی هستی؟ منو ببخشین بانوی من. شاید شما میل داشته باشین که قبل از من خودتونو معرفی کنین. یعنی قبل از اینکه اسممو بدونین. من اشلی گراهام، دختر رئیس جمهورم. اون خب میدونی؟ نگران نباش، اون سالمه. مهم نیست. نشونه های واضحی هستن که نشون میده از اعضای اونا هستی یا نه. اونجا رو. اشلی تو برو بالا. خیلی خوب، بازی شروع شد. ایسا داداش چطوری؟ به نظر میاد که عقب نشینی کردن. خب حالا باید چیکار کنیم؟ باید از پلی که به اینجا منتهی میشه رد بشیم.
چاره ای نداریم جز اینکه راهمون رو ادامه بدیم. یه چیزی رو فراموش کردم. شما برین. لوئیس،